بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین و صلی الله علی سیدنا محمد و آله الطاهرین. سیما بقیت الله فی الارضین واللعن علی اعدائهم الی یوم الدین. حل اشکال مرحوم حائری مبتنی بر اینه که حقیقت احکام تکلیفیه و انشاءات شرعیه روشن بشه که سنخ ایجاد و وجود نیست، بلکه حقیقت در انشاءات اعتبار است و ابراز که به اون اعتبار و ابراز معتبرات محقق میشن. این مطلب محتاج به توضیح، ولی چون مولود ولی عصر و صاحب امر باید امروز متوجه بشیم به دو مطلب. یکی به قصور خودمون و دیگری تقصیر خودمون. اون چه ما می توانیم اظهار کنیم در مقابل این امر فقط قصور است و تقصیر. السلام علیک یا خلیفة الله و خلیفة آبائه المهدیین. السلام علیک یا صفوة الاوصیاء الماضین. السلام علیک یا وصی الاوصیاء الماضین. السلام علیک یا حافظ اسرار رب العالمین. السلام علیک یا بقیت الله من الصفوة المنتجبین. هر یک از این تعبیرات محیر العقول. لا نعد الرجل منکم فقیها حتی یعرف معارض کلامنا.
تعریضاتیست، معاریضیست در کلمات اولیاء خدا. فقیه کل الفقیه کسیست که اون لطائف رو درک کنه. عبارتها برای طبقه عوام مردمه. اشارتهایی که در اون عبارتها هست اونهاست که مختص به خواص امت. معرفت هر مضاف الیه دو راه داره. یک راه اینه که مضاف رو بشناسیم و از اون چه که مضاف از اضافه کسب کرده بفهمیم که مضاف الیه چه مقامی داره که از اضافه به او مضاف این اندازه اکتساب کرده. این یک راهه. راه دوم اینه که به خود مضاف الیه نظر کنیم، منتها چون اون مرحله بسیار عمیقه باید از این طرف شروع کرد. صدوق اعلی الله مقامه در کمال دو روایت نقل کرده. یکی به وسیله ابو حمزه از ابی جعفر علیه السلام، روایت دوم از سیرفی از ابی عبدالله علیه السلام. در روایات هم خصوصیاتی است. دو تا روایت از باقر و صادق، هر دو روایت راوی این دوان مرویون عن پیغمبر خاتمه. مضمون هر دو روایت هم واحده که این کمتر اتفاق میفته. مضمون روایت اینه که پیغمبر فرمود طوبی. کلمه طوبی همه جا در السنه اولیاء خدا ذکر نمیشه، فقط در مواردی که خیلی مسئله مهمه اونجا گفته میشه طوبی. اونم
ما خوب نمیتونیم درک کنیم که پیغمبر خاتم یعنی چه. و ما ینطق عن الهوی ان هو الا وحی یوحی. اون مقامی که دنا فتدلی فکان قاب قوسین او ادنی، اون وقتی حرف بزنه حرف او کلمه به کلمه اش دریایی است، بطونی داره. تعبیر اینه که طوبی لمن ادرک قائم اهل بیتی فی غیبته. طوبی برای کسی که ادراک کند او را در غیبتش. ادراک او در غیبتش حکمی داره، ادراک او در ظهورش حکمی داره. این مطلب برای کسیه که در غیبت او درکش کنه. دو شرط هم ذکر شده. در روایت ابی جعفر یأتم بهی، در روایت ابی عبدالله یقتدی بهی. اگر او را درک کنه، به او اقتدا کنه. این کلمه اولا. کلمه دوم اینه که اولیاء او را دوست بدارد، اعداء او را دشمن بدارد. حد مطلب اینقدره. حالا این اضافه چه میکنه؟ این اضافه در چه حده؟ یکی ادراک در غیبت، این عامه. اونی که تخصیص میده مدرک فی الغیبه را دو امره. یکی نسبت مأمومیت، ائتمام. این جهت مربوط به عمل، یک جهت مربوط به قلب. اون جهتی که مربوط به عمل ائتمام است و اقتدا. اون جهتی که مربوط به قلب موالات اولیاء او و معادات اعداء او. همین اندازه که این اضافه پیدا شد چی میشه؟ اونی که حیرت آوره و خوب درش تأمل کنید و هر چه فکر کنید کمه. این دو جمله است
کسی که نخبه عالم وجود از بدو خلقت که قلم صنع به کار افتاده، نه در ملک، نه در ملکوت، نه در غیب، نه در شهود، مثل و مانند او نیامده و نخواهد آمد. ختم شده به او مهر زده شده دفتر. معنای این ختم اینه که منتهی الیه وجود در مقام صعود و مبدأ وجود در مرحله نزول، و این اولی است که ثانی نداره. فقط یک نفره که نسبتش به او نسبت ماه به خورشید و شمس و ضحاها اوست، و القمر اذا تلاها علی ابن ابی طالب. امر به این کیفیت. وقت یک همچه کسی تعبیرش اینه، روایتی که راویش دو امام باشه، یکی باقر علوم النبیین، یکی صادق اهل بیت، مرویون عنهشم خاتم النبیین باشه. اثر چیه؟ اگر همین اضافه پیدا بشه، درک در غیبت، اعتمام و اقتداء به او، موالات اولیاء، عداوت اعداء او، فرمود اولئک رفقایی. چنین کسی رفیق منه. دیگه فوق این تصور نمیشه. کسی که هیچ پیغمبری نمیتواند بگه من رفیق اویم، نسبت به این عده میگه اینها رفقاء منن. سلمان فارسی به اون مقام که برسه تازه از اصحاب من، اما این به جایی میرسه که جبرائیل کمیتش لنگه. رفقایی، رفاقت نهایت کلمه است که مبرز لطفه. اینجاست که حکیم و فقیه باید فکر کنه که اون مضاف الیه کیه که اضافه به او رفاقت عقل کل رو ایجاب میکنه. او خودش کجاست که نوکر او میشه رفیق خاتم. افسوس که عمری گذشت و نفهمیدیم که بود و چه داشت و
چگونه میشد از او نتیجه برد و نبردی؟ بعد جمله دوم اینه: اکرم امتی علیه یوم القیامه. دایره امت از کی شروع میشه؟ از اون وقتی که فرمود قولوا لا اله الا الله تفلحوا. انقراض این امتم کیه؟ به نفخ صوره، چون این امت باقیه است به نص مسلم: لن یفترقا حتی یردا علی الحوض. اون وقت امتی که کنتم خیر امت اخرجت للناس، این نص قرآنه: کنتم خیر امت اخرجت للناس. بهترین امتی که پدید آمده برای بشریت شمایید. اون هم چه مقامی؟ مقامی که این امت داره: لتکونوا شهداء علی الناس و یکون الرسول علیکم شهیدا. این امت شهداء بر عامه بشریتن و تعبیر خاتم اینه که اونهایی که در عصر غیبت اویند و این چنینند، اینها اکرم از تمام امت منند علیه یوم القیامه. روز قیامت مکرمترین امت این طبقه اند، نه اصحاب امیرالمؤمنین، نه اصحاب امام حسن، نه اصحاب احدی. مهم این فضیلت. از اینجا باید استکشاف کرد اینن که آیا در او چه خصوصیتی است که این اضافه اینجور منقلب میکنه. اون کسی که در غیبت او را ادراک میکند او مطرح نیست. اون چه منقلب کرده اکسیریه که برخورده به این و در اثر تماس اون اکسیر منقلب شده به کیمیایی که صلاحیت پیدا کرده از تمام طبقات سماوات بگذره، از تمام ارکان کرسی بگذره، از تمام حجب بگذره، از 70,000 قائمه عرش بگذره و برسه به اون جایی که به رفاقت خاتم النبیین نائل بشه. فرصتی عجیب اگر ما بفهمیم و از این فرصت استفاده کنیم.
حالا این اضافه عامه، یک اضافه خاصه. اون اضافه چه میکنه؟ اون اضافه مربوط به 313 نفر. این اضافه عمومیت داره. این اضافه ظهور رحمت رحمانیه است. اون اضافه ظهور رحمت رحیمیه است. دیگه در این مجلس فرصت بحث در اون اضافه نیست. اما خود مضاف الیه این مضاف، اما مضاف الیه شما فکر کنید ببینید نزد حضرت موسی چه بود؟ نزد حضرت عیسی چه بود؟ وقتی ابراهیم به آتش افتاد پیش او چه بود؟ وقتی نوح در کشتی سوار شد همراه او چه بود؟ فکر در هر یک از اینها برای اهلش بهت‌انگیزه. اون چه پیش عیسی بود 8 کلمه بود. به این کلمات ابراء اکمه می شد. به این کلمات احیاء موتی می شد. به این کلمات نفخ در طیر می شد. به این کلمات قلب و انقلاب طبایع وجود می شد. همه اون کلمات پیش حجت ابن الحسن، تمام اون کلمات. اون 9 آیه‌ای که پیش موسی بود که یک آیه‌اش وقتی ظاهر شد سحروا اعین الناس واسترهبوهم و جاءوا بسحر عظیم، تمام آیات تز نزد صاحب الزمانه. یک تنه هم موسی هم عیسی. و مهم اینه اون چه پیش ابراهیم بود هنگام افتادن آتش نزد اوست. کسی که همه جواهر عالم نزد او جمعه، آیا میشه وصفش کرد؟ آیا میشه گفت کیه؟ چیه؟ حالا این چند کلمه ای که اول گفتم خوب درک کنید. نه تنها لفظ، شماها دیگه نخبه فضلاء قومید به تصدیق همه. مطلبی که القا میشه براتون از ما القاه، اما از شما 10 شب در اینها فکر کردن، مطلب در آوردن. در خلافت اونی که در مستخلف عنه باید وجود نازلش در خلیفه باشه. مفهوم خلافت اینه. وقتی این نکته رو دقت کردید عبارت رو ببینید.
السلام علیک یا خلیفة الله. این یکی و خلیفت آبائه المهدیین. معنی این دو کلمه چیه؟ خلیفت الله یعنی اون چه اسماء حسنا خداست. اسماء حسنا خدا 1000 اسمه. همتون درس خوندید الله مستجمع جمیع اسماء حسنا خداست. کسی که اطلاق بشه بر او خلیفت الله باید وجود او مظهر تمام اسماء حسنای خدا باشه، و الا محال بشه خلیفت الله. نتیجه اینه که امام زمان یا رحمت رحمانیه، امام زمان یا رحمت رحیمیه، امام زمان یا حکمت حکیم علی الاطلاق، امام زمان یا علو علی عظیم، امام زمان یا مقام محمدت حمید مجید. تمام این رموز اسما در وجود او منعکس. و خلیفت آبائه المهدیین، اون چون پدرهای مهدی داشتن درونه. هیچ این نکته رو فکر کردید؟ همه مهدیان اما او شده مهدی. همه مهدیان، ولی با این که همه حقیقت مهدیان اما اسم مهدی روی اویه. و سر این مطلب اینه در این جمله است: السلام علیک یا خلیفت آبائه المهدیین. تمام مهدی های عالم وجود همه اساره شدن در وجود او. دیگه به همین حدیث مطلب رو تمام کن. وقتی ظهور می کند اولا از امتیازاتی که برای او محقق شده و از عجایب عالمه، تمام متعصبین عامه که به تمام دقایق رجال عامه که به کار برده میشه در تضعیف احادیث مربوط به اهل بیت، همه هنرشون را خرج دادن که بتوانند در این احادیث خدشه کنند و از کمترین خدشه در سند این احادیث بیچاره شدن. اون وقت حدیثی که هست اینه که وقتی که ظهور میکنه همه جا یک ابری سفید روی سر او. این ابر جدا نمیشه. حالا اون ابر چیه که همیشه ملازمه؟ روی سر اوست.
اولا دست چه دستیه؟ دست چه دستیه؟ راستی بهت‌انگیزه. دست رو میگذاره روی سر هر کسی. به گذاشتن دست فوری 3 اثر پیدا میشه. اثر اول اینه که عقل اون شخص 40 برابر میشه. حالا در این دست کیه؟ این دست به کجا متصله؟ این اثر اوله. اثر دوم اینه که دست روی سر هر کس که گذاشت قلب او مثل آهن میشه. اثر سوم چیه؟ دست روی سر هر کس که گذاشت کینه و حسد از دل او میره. معنای این حدیث رو خوب دقت کردی؟ همه انبیا برای چه آمدن؟ برای این آمدن که عقل بشر رو بالا ببرن، تزکیه کنن نفوس را به صفات حمیده، بعد تقویت کنن قلوب را به ایمان، کاری که 124,000 پیغمبر باید در طول زمان بکنن، او به یک دست گذاشتن روی هر سری میکنه. هم عقل رو به این مرتبه میرسونه، هم اون قوت رو به قلب میده، هم اون نفوس رو تزکیه میکنه. خلاصه وقتی امام زمان را خواهی شناخت که این جمله را از این حدیث معتبر بشناسی که ارادت الرب فی مقادیر اموره تهبط الیکم و تصدر من بیوتکم. حدیث چیه؟ اون حدیث اینه که ابر روی سرش میره، جبرئیل هم ندا میکنه. جبرئیل میشه جارچی. جار جبرئیل چیه؟ هادا خلیفت الله فاتبعوه. این همون خلیفه خدا، تبعیتش کن. تکیه میده به دیوار خانه کعبه، خودشو معرفی میکنه. 4 کلمه معرفیست، من به اختصار میگم، اما شما 1 ماه باید فکر کنید. اول کلمه ای که میگه اینه: منم بقیت الله از آدم. این یکی. منم ذخیره از نوح. اینم دوم. منم مصطفی از ابراهیم. کلمه 4م اینه: انا الصفوة من محمد. ما کلمه آخر رو بگیم: مصطفی از تمام عالم وجود، فقط پیغمبر خاتم. عالم و آدم غربال شده،
از این غربال یک گوهر در آمده و اون گوهر مصطفاست. یگانه کسی که در عالم این حرف رو میزند اوست که میگوید مصطفی از تمام عالم وجود احمده و من باز مصطفی از محمدم.